سلام دوستان عزیز، امیدوارم که خوب و خوش باشین. امروز میخوام طرز تهیه یه نوع کباب خدمتتون بگم. برای کسانی که باربیکیو ندارن تو حیاتی رو تهیه کنن، میتونن داخل خونه به صورت همونجور سیخی تهیه. در ابتدا پیازامونو در اینجا که داریم پیاز مخلوط میکنیم، نمکشو به اندازه یک قاشق چایخوری، یک دوم قاشق چایخوری فلفل سیاه، یک دوم قاشق چایخوری زردچوبه رو کاملا مخلوط میکنیم. گوشتمون هم مقدارش حدودا نیم کیلوه، نه بیشتر، که برای 4 نفر کافیه. اینو باید کاملا ورز بدین که تمام مواد بخور دهند. خب بعد از اینکه کاملا اینو ورز دادین، حدود 10 دقیقه تا یه ربع میذارین استراحت کنه. خب بعد از اینکه گوشتمون 10 دقیقه یه ربع استراحت کرد، باید اینا رو به سیخ بکشیم. به اندازه یه گوجه تو دستمون جمع میکنیم. حالا چرا تو چاقوی فلزی؟ چون چاقوی فلزی اینجاهاش داغ میشه و کاملا گوشتمون مغز پخت میشه. خب ببینید، مثل گوشت کباب کوبیده که رو سیخ‌های معمولی میزنیم، ببینید به این شکل رو چاقو میزنیم. اینو اصلا احتیاج به روغن هم نداره. داخل ماهیتابه‌مون میذاریم، بعدی رو میذاریم. یه طرفش که کامل پخت، برمیگردیم طرف دیگه‌ش هم بپزه. در اینجا برنجمون رو کاملا شستیم با یه مقدار نمک. میذاریم تا جوش کنه. بعد از اینکه 8 تا 10 دقیقه برنجمون جوشید، اینو آب کشیش کنیم. به اندازه تقریبا یه قاشق غذاخوری روغن میریزیم. امروز میخوام کباب سیب زمینی با کنجد درست کنم. یه مقدار کنجد میکشیم. خیلی کباب تازه شده. برنج میریزیم. این مقدار روش
زعفران میدم. بعد میره برای دم کشیدن. حدوداً 20 دقیقه کافیه. الان غذامون آماده سرو. امیدوارم که ازش لذت ببرین. نوش جانتون. تا دیدار بعدی. خدا نگهدار.